تو این ویدیو میخوایم در کمتر از نیم ساعت یک مرور سریعی بکنیم روی داستان ایتالیا، رو تاریخ کشور ایتالیا. کشور ایتالیا هم که میگیم منظورمون اون منطقه‌ایه که امروز بهش میگیم ایتالیا، یعنی کل این شبه جزیره. گذشته ایتالیا همیشه اسمش ایتالیا نبوده، همیشه اصلا یک کشور و یک منطقه و تحت حاکمیت نبوده، ولی ما میخوایم به این منطقه نگاه بکنیم. گذشته ایتالیا میشه امپراتوری روم. اینو فکر میکنم خیلیامون تو ذهنمون داریم، امپراتوری روم و کلا روم باستان. این شهر روم هم که الان پایتخت ایتالیاست، چند هزار است که مرکز یک قدرتیه. یه زمانی جمهوری ایتالیا بوده، یه زمانی پادشاهی ایتالیا بوده، یه زمانی هم روم باستان بوده. خیلی هم کشور مهمیه دیگه، مخصوصا برای فهمیدن رابطه اروپا و مذهب و کلیسا. یه مقداری مهمه که داستان ایتالیا رو بدونیم. برای همین من فکر میکنم خوبه که یه خورده وقت بگذاریم، هم کلی ببینیم که ایتالیا چه خبر بوده در نزدیک این 3000 سال گذشته، شبه جزیره ایتالیا، و هم مشخصتر بعداً واتیکان. خب روم باستان، انتیکویتی. یه چیزی من بگم، خیلی به من کمک کرد اینطوری نگاه کردن، یه چارچوب زمانی خوبی بهم داد از تاریخ روم باستان. روم باستان رو اینطوری ببینیم که روم باستان 13 قرنه. داستان روم باستان 13 قرنه، از قرن 8 قبل از میلاد مسیح تا قرن 5 میلادی. تو این 13 قرن ما پادشاهی روم داریم، رومن کینگدم داریم، جمهوری روم داریم، رومن ریپابلیک داریم، و امپراتوری روم داریم، رومن امپایر داریم. چطوری بوده تو این همه قرن، چه اتفاقاتی افتاده؟ اول از همون حدود 800 سال قبل از میلاد پادشاهی روم شروع میشه. 300 سال پادشاهی روم داریم. بعد میشه جمهوری روم. 500 سال جمهوری روم داریم. جمهوری روم بزرگ میشه، گسترده میشه تا دورور میلاد مسیح جمهوری روم میفته. امپراتوری روم داریم، اونم مثل جمهوری 500 سال میمونه و بعدم قرن 5 میلادی اینم فرو میپاشه، در واقع بخش غربیش فرو میپاشه و حالا بخش شرقیش ادامه پیدا میکنه با اسم امپراتوری روم شرقی یا بیزانس که حالا یه داستان دیگری داره. پس یه 300 سال داریم، 2 تا 500 سال، اینا 3 دوره با همدیگه میشن روم باستان. این 3 تا تیکر داشته باشیم، به این 3 تا میخوایم برگردیم. حواسمون هم باشه که این داستان اولش داستان شهر رومه. شهر روم یه شهری کنار رودخانه تایبر. این تمدن روم از اونجا شروع میشه، از کنار این رودخانه شروع میشه. اولا فقط تا همین شهر، بعد کم کم بزرگ میشه. برای همینم پایتخت هم همیشه همینجا بوده، همین جایی که امروز پایتخت ایتالیا هم هست، روم، مرکز قدرت همیشه اینجا بوده. حالا این کشوری که ما امروز بهش میگیم ایتالیا و مرکزش رومه، این سرزمین مردمان ایتالیاییه، ایتالیک پیپل. ما کشور ایتالیا همیشه نداشتیم، ولی مردمان ایتالیایی داشتیم. دوران باستانش گفتیم 3 دور است، 3 دوره عمده داره: پادشاهی روم، جمهوری روم، امپراتوری روم. قرنهای بزرگی هم از قدرت‌های بزرگ دنیا بوده، اگر بزرگترین نبوده که خیلی وقتا بوده. و همه چیز هم همینطور که گفتیم از این ده کوچیک شروع میشه در کنار رودخانه تایبر که بعداً میشه شهر و شهرهای کناری رو میگیره و بزرگ و بزرگتر میشه و اصلا شبه جزیره ایتالیا رو میگیره و بعد بزرگتر میشه، اصلا دور مدیترانه رو میگیره. یه روزگاری مرزهاش از عراق امروز بود تا بریتانیا، از خلیج فارس تا اقیانوس اطلس شمالی. یعنی اگر بخوایم برای تمدن غربی پایتختی پیدا کنیم، بگیم یه جایی هست این تمدن غربی که انقدر الان مسلط در دنیا، انقدر بزرگ در دنیا، مؤثره، یه جایی باشه پایتختش باشه، این پایتخت احتمالاً این عنوان برازنده رومه، چون این تمدن در بستر امپراتوری روم شکل گرفت و رشد کرد. منتها امپراتوری روم گفتیم مال بعد از میلاد مسیح بود، 500 سال اول بعد از میلاد بود. قبلش ما جمهوری روم هم داشتیم دیگه. یه خورده جالبم هست، ریپابلیکه، یعنی یه گزینه در مقابل بقیه مدل‌های حکمرانی که اون موقع بوده و ما بهش آشنا هستیم که یه پادشاهی میاد میشینه اون بالا. اینا اینطوری نیست. این جمهوری روم که خیلی هم قدرتمند شد و رومی‌ها توش مسلط شدن بر بخش‌های زیادی از دنیای اطرافشون، یک جور دیگری بود. یعنی 500 سال بین 2 جور پادشاهی یک حکومتی داشتن که پادشاهی نبود و چیز جدیدی هم بود. میخواستن ببینن بدون اینکه یک نفر اون بالا باشه چطوری جامعه ساخته میشه، چطوری جلو برده میشه، چه نهادهایی مثلا قدرت چطوری تقسیم میشه.
یه مجلس داشتن، مجلس سنا داشتن، آدمایی که اون بالا بودن عوض میشد، دوره دوره عوض میشد. حالا جمهوری به این معنی نبود که جمهور مردم قدرت داشته باشن، ولی یه گروهی از مردم، آریستوکرات ها، اینا قدرت داشتن 2000 سال پیش، همزمان با مثلا ساسانیان در ایران. اشتباهش نگیریم، فکر نکنیم شبیه دموکراسی های امروز بود، نبود، ولی پادشاهی هم نبود. و اینقدری که من از تاریخ میفهمم، حداقل در یه دوره‌ای پشتیبانی خوبی هم مردم ازش میکردن. برای همین بعضیا همینو نشونه میگیرن که مثلا به خاطر همین پشتیبانی بود که مغلوب هانیبال نشدن، مغلوب کارتاژ ها نشدن. یه جنگایی رو اصلا انگار مردمن که میخوان و نهایتا سنا رو وادار میکنن که میپذیره، تن میده به این جنگ ها. مثل همین جنگ با کارتاژ ها که تونسی های امروز میشن، رقبا و دشمنان منطقه ایشون بودن. اینا بودن مقدونیه‌یا بودن، یونانیا بودن. این جمهوری خلاصه خیلی قدرت بزرگی شد، در طول 5 قرن قدرت بزرگی شد و عملا همه شبه جزیره ایتالیا شدن شهروند روم. رومی که اول شهرونداش همینونه بودن که تو اون روستای کوچیک زندگی میکردن کنار رودخونه، کم کم شهرونداش شدن همه کسانی که در این شبه جزیره زندگی میکردن. از 10,000 نفر رسید به نزدیک 5 میلیون نفر و کم کم از روم و بعد از ایتالیای امروز ارتش خیلی موفقی درست کردن برای جنگ ها، هم ارتش بزرگی هم ارتش موفقی. و انقدر قوی شد این جمهوری که دیگه از این منطقه شبه جزیره هم زد بیرون و رفت حاکم شد بر کل دریای مدیترانه و تقریبا هر چیزی که دورش بود. بعد اون قدرتمندانش هی قدرتشون بیشتر و بیشتر شد. این نهادها، این ستونهای سیستم ریپابلیک یه خورده ضعیف شدن، ثروت اون آدما بیشتر میشد، از نهادها داشتن پیشی میگرفتن آدما، و از اون ور یه خورده نارضایتی مردم هم آمد. قدرت دست ژنرالا زیاد شد، مردم هم یه مقدار ناراضی شدن، سربازا ناراضی بودن، سربازایی که قدرت پیشبرنده جمهوری بودن ناراضی بودن، مخصوصا اینکه الان دیگه فقط هم اینا در ایتالیا عملیات نمی‌کردن که مثلا برن بجنگن یه چیزی بگیرن برگردن سر زندگیشون. اینا وقتی باید برای جنگ میرفتن یه جای دوری مدت طولانی میموندن، بعد نمیتونستن وقتی جنگ تموم شد برگردن سر کار کشاورزی، چون اینا با این همه دور بودن از شهر نمیتونستن کار کشاورزی اینجا داشته باشن. در نتیجه یک سری سرباز داشت جمهوری روم که اینا سرمایه و املاک و چیز دیگه نداشتن، کار دیگه نمیتونستن بکنن و خلاصه دلایل زیادی از جمله این دلایل دست به دست هم داد و اینا شد پایان جمهوری روم. پایان جمهوری روم هم اینطوریه که 2 تا ژنرال هستن، 2 تا سناتور مهم هستن، قدرت دست ایناست، یکی پومپئی، یکی جولیوس سزار. اینا آدم معروفای اون دوره هستن. و گفتیم ارتشی که خب خیلی بزرگه دیگه، مثلا ارتشی که در فرماندهی جولیوس سزاره میره دور، میره به جنگ و نمیاد، مثلا نمیاد که رأی بده، در سنا شرکت کنه و رأی بده. یعنی سیستم جمهوری داره درست کار نمیکنه. یه گروهی از شهروندان نیستن توش، یه جنرالای انقدر قدرتمند شدن عملاً از سیستم زدن بیرون، یه جورایی شبیه شاه شدن. منتها شده 2 شاه در یک کشور. پومپئی که میره شرق جمهوری رو جمع کنه و میکنه، و سزاریه که ارتشش رو برمیداره میره به غرب، به سرزمین گول که میشه جنوب فرانسه امروز یا اصلا همه فرانسه امروز، میره اونجا رو میگیره، بلژیک رو میگیره، 8 سال اونجا میمونه و هی قدرتمندتر میشه و بعد و بر نمیگرده. درباره جولیوس سزار که تقریبا همزمان با مسیح بوده دورانش، باید یه جای جدا صحبت کنیم. آدم مهمیه. ما یه چیزی که باعث میشه همش خیلی بهش فکر کنیم احتمالاً اگه بدونیم، اینی که اسم ماه جولای از جولیوس گرفته شده، اسم سزار هم از همون سزار گرفته شده. سزار که الان مثلا قیصر روم میگیم، در آلمان تبدیل شد به قیصر، در روسیه تبدیل شد به زار یا تزار به قول ما فارسی ها، و این کلمه زار اصلا ازش اومد تو انگلیسی، اینم از اسم جولیوس سزار اومد. الان همینو فقط دربارش بگیم که میاد جنگ داخلی میشه در جمهوری روم، ایشون همه رو میزنه کنار و میشه دیکتاتور روم. جولیوس سزار دیکتاتور اون موقع حرف بدی نبوده، فوش نبوده به کسی بگی دیکتاتور به کسی که در شرایط بحرانی موقتاً برای 6 ماه قدرت رو میگرفته دستش یه نفری، میگفتن در جمهوری روم دیکتاتور. سزارم میاد خودش رو دیکتاتور میکنه، منتها دیکتاتور مادام العمر میکنه. عملاً در واقع جمهوری جمع میشه دیگه.
و حکومتش هم البته طولانی نمیشه، خیلی زود ترور میشه. برادرزادش به قدرت میرسه، آگوستوس، که از اونم ما ماه آگوست رو داریم و ایشون رو دیگه بهش میگیم اولین امپراتور رسمی امپراتوری روم. جمهوری روم تمام شد دور و بر میلاد مسیح و امپراتوری روم شروع شد. 500 سال اون بود، 500 سال هم این خواهد بود. این که گفتم معاصر با مسیح بودن معنیش نیست که یه جا بودن دیگه. مسیح میدونیم مثلا یه جای دیگه است و حالا یه داستانه هم البته هست که کاری به اونا نداریم. امپراتوری روم خلاصه میشه 500 سال. امپراتورای مختلف داره. اولین امپراتوراش اکتاویان و همین آگوستوس و اینا هستن. دوران صلح داریم. دو امپراتورای مثل نرو داریم که از قرار معلوم بی‌رحم‌ترینشون بوده و خلاصه امپراتورهای مختلفی داشته. 500 سال امپراتوری رومو داریم ازش خیلی تند میگذریم. امپراتوری روم آهسته و پیوسته رشد میکنه. این سرزمین هایی که نگاه گرفتن رو اگه نگاه بهش کنیم، مصر رو گرفتن، سرزمین کارتاژ ها، یونان رو گرفتن، اینا رو همینطوری جذب کردن. قدرت امپراتوری زیاد شده، غنی‌تر هم شده. یعنی هم قدرت نظامی زیاد شده، هم قدرت‌های دیگه. رومیا خودشون در مهندسی خیلی خوب بودن ولی فرهنگ و هنر و اینا رو خیلی خودشون نداشتن. اینا رو از یونانی‌ها گرفتن و از دیگرانی که فتحشون کردن. همینطوری که روم بزرگتر میشد، قوی‌تر هم میشد و از هر نظر غنی‌تر هم میشد. شبکه جاده‌ای که درست کردن برای اینکه بتونن سپاه منتقل کنن تو این امپراتوری عظیمشون، شد شبکه انتقال آدم‌ها و وقتی آدم‌ها میتونن جابجا بشن، ایده ها رو هم با خودشون میبرن، جابجا میشن. زبان لاتین رو رومی‌ها از لاتیوم گرفتن که یکی از همسایه‌هاشون بود. آوردن اینو کردنش زبان رسمی خودشون و بعدن این همه زبان‌های اروپایی از کنار همین زبان لاتین در آمد بیرون دیگه. یا از اتراسکن ها مذهبشون رو گرفتن، پگانیسم رو گرفتن، الفباشون رو گرفتن. از همه بیشتر، از همه مهمتر شاید چیزی بود که از یونانی ها گرفتن. رومیا اهل فرهنگ و هنر نبودن، خیلی حرفی نداشتن در معماری، مجسمه سازی. یونان ولی مهد هنر بود و مهد معماری بود و این شد، یعنی گرفتن این چیزها از یونانیا شد اون چیزی که ما امروز به عنوان هنر و معماری رومی میشناسیم، از سبک ستونا و ساختمونا و مجسمه ها و اینها. اوج قدرت امپراتوری روم هم قرن دوم میلادی بود که از بریتانیا تا یونان، از شمال آفریقا تا قفقاز و ساحل دریای خزر، اینا تو امپراتوری روم بود. قرن 2 میلادی. بعد از 300 سال اوج گرفتن و بالا بودن امپراتوری روم افتاد تو سرپایینی. معروفه که میگن سقوط امپراتوری روم، افول امپراتوری روم 100 تا 200 سال تقریبا طول کشید و یه ارتباطی هم داره با رشد مسیحیت، یعنی همزمانی داره با رشد مسیحیت. اینا موضوعاتی که درباره‌اش قفسه ها کتاب نوشته شده، موضوع تحقیق بوده و هست. ما وارد جزئیاتش نمیخوایم بشیم. حواسمون فقط باشه امپراتوری روم حتی قبل از اینکه مسیحیت بشه دین امپراتوری و به رسمیت بشناستش، بر خودش مأموریت الهی قائل بود. در مذهب خودشون، دین خودشون، پگانیسم، یه چند خدایی داشتن و وقتی مشکلاتی پیش می آمد، در اداره کار ناتوان می شد، یه حمله هم که بهش می شد این بود که نکنه الان شما اون چیچی الهی رو دیگه از دست دادین. و وقتی مسیحیت اومد و شروع کرد رشد کردن، این یه خطری بود برای امپراتوری روم، چون مسیحیت با چشم امروز بهش نگاه نکنیم دیگه، اون موقع داره میاد بقیه رو میزنه کنار. یعنی اون چند خداهای دیگه اونا قبول نیستن، ما خدای خودمون رو داریم، این قبوله، این درسته. شما که مسیحی میشدی بقیه خداها میرفتن کنار دیگه. این مسیحیت در خاورمیانه شروع شده بود و در روم ممنوع بود. زمان کنستانتین اول، یکی از امپراتورهای قدرتمند و خیلی مهم روم، که اولین امپراتور روم هم بود که خودش مسیحی شد، روم هم مسیحی شد. امپراتوری مسیحی شد، میگن خوابنما شد ایشون و اینا، نقاشیش هست توی واتیکان. و به هر حال مسیحی شد و صلیب و برداشت و شروع کرد به نشر این دین در سرتاسر اروپا. خیلی هم بحث هست که این مسیحیایی که در دوره ممنوعیت مسیحیت در امپراتوری قانون میرفت دنبالشون، اینا محکوم میشدن، اینا آیا به خاطر مسیحی بودنشون محکوم میشدن
یا مسیحیایی بودن که دزدی و جرم دیگری کرده بودن و مثلا به خاطر اون محکوم می‌شدن. اینا بحث‌های جنجالی تاریخیه. قدیم بیشتر میگفتن که مسیحی‌ها رو می‌کشتن، دنبال مسیحی‌ها بودن، چقدر مسیحی‌ها رو مصلوب کردن. یه خورده روایت‌های جدیدتر اینطوری نیست. حالا یک لینک‌هایی رو توی منابع میذارم، اونا رو میتونید ببینید و بشنوید. ولی میگن که اینطوری نیست، یه مقدار اغراق شده در این. حالا ما وارد ایناش نمیشیم. این قصه رو میگیم که مسیحیت در روم رشد کرد و بعد دیگه روم بود که مسیحیت رو رشد داد. مسیحیت در روم رشد کرد یعنی چی؟ یعنی اینکه کلی کلیسای جدید ساخته میشد، یا با نظارت کلیسا، با هدایت کلیسا یتیم خونه درست میشد، یا یه جایی درست میشد که مادرها بعد از اینکه بچه به دنیا آوردن بتونن چند روز استراحت کنن، یه شفاخونه اینطوری مثلا درست میشد. اینا ایده های تازه بود و مسیحیت داشت اینها رو اونجا پیاده میکرد. ارزش‌های فرهنگی و معماری و نهادهایی که دینی یا فرهنگی مسیحی هستن و اینا تو اون قرن‌های پایانی امپراتوری روم می‌بینیم که زیاد هستن. در مقابل مثلا آمفی‌تئاترها که یک کم قبل‌تر ساخته می‌شدن. اینا رو نشانه‌های رشد مسیحیت در امپراتوری روم می‌گیریم. و البته اصلا اون چیزی که در 2 قرن آخر امپراتوری روم، یعنی از قرن 4 و 5 اتفاق افتاد، این که باید بهش بگیم افول یا نزول و امپراتوری روم، اینم روش توافق نیست. بعضیا میگن نه، این ترانزیشنه، این تغییره. بعضی از تاریخ‌های مخصوصا معاصرتر حرف از دیکلاین نمیزنن، حرف از افول نمیزنن، میگن یک تحوله، یک ترانسفورمیشنه. منتها حالا یا تحول یا افول یا هرچی، امپراتوری رومی که در قرن دوم خیلی قدرتمند بود، دیگه قرن ششم خیلی ضعیف شد. قرن ششم میلادی، برای اینکه یادمون باشه میشه کی، میشه زمان ظهور اسلام، نه زمان امپراتوری مثلا بزرگ اسلامی مثل امویان، اونا قرن 7 میان. این زمان پیغمبر اسلامه، زمانیه که روم دیگه خیلی ضعیف شده، امپراتوری روم، و داره به پایان سلام میکنه. هم از نظر اقتصادی ضعیف شده، هم از نظر سیاسی نظامی ضعیف شده، همش شاخ به شاخ با بربرها میشن هر کسی غیر از رومی ها. آلمانای امروز، جرمن‌ها، چک‌های امروز، هر کسی که رومی نیست داره باشون میجنگه، فشار نظامی سنگینه. همون بربرایی که اصلا این رومی‌ها اجیرشون میکردن که براشون بجنگن، الان دارن شاخ میشن و میخوان که با امپراتوری روم بجنگن. بربرها از سمت دانوب، از سمت راین میان پایین، مثل جرمن‌ها که گفتیم. جرمن هم که میگیم یادمون باشه، مثل ایتالیا که کشور ایتالیا نداشتیم، مردمان ایتالیایی داشتیم، جرمنی نداشتیم ولی مردمان جرمن داشتیم. اتفاقا اولین کسی هم که بهشون گفت جرمن فکر کنم همین جولیوس سزار بود. یه نکته دیگه هم که به خودمون باید یادآوری کنیم اینه که ما داریم همش درباره امپراتوری روم غربی حرف میزنیم، میگیم بعد از قرن پنجم دیگه باطل شد و اینا. این امپراتوری روم غربیه. امپراتوری روم شرقی نه تنها قرن 5 نیفتاد، بلکه 1000 سال بعدش هم نیفتاد. ادامه دادن تا 1453 که عثمانی‌های مسلمان اومدن و قسطنطنیه رو گرفتن. اونا پایتختشون قسطنطنیه بود. اینایی که ما اینجا داریم میگیم همه درباره روم غربیه که معروف به امپراتوری روم. اون روم شرقی که معروف به بیزانس، اون یک داستان دیگری داره. جالب هم هست این 2 قرنی که امپراتوری غربی داره سرازیری میره، امپراتوری شرقی پرچمش بالاست، شهراش آبادتر، گسترش قلمرو نداره، ولی وضع اجتماعی اقتصادیش بهتر میشه. آموزش و علم در اسکندریه و بیروت و استانبول و یعنی شرق و غرب مدیترانه اوضاع خیلی متفاوتی دارن. هر دوتا امپراتوری رومن، یکی غربیه بهش میگیم امپراتوری روم، یکی شرقیه بهش میگیم الان امپراتوری بیزانس. خلاصه ولی یک جایی دور و بر 500 سال بعد از میلاد امپراتوری روم سقوط میکنه و دیگه میره. امپراتوری روم میره و بعدش تجزیه میشه این شبه جزیره ایتالیا به دولت شهرهای مختلف. مردمان ایتالیایی که توشون خیلی آدمای معروفی هستن، از داوینچی تا ماکیاولی، از دانته تا گالیله، اینا همه مردمان ایتالیایی هستن وقتی کشوری به نام ایتالیا نبود. از این دولت شهرها مثلا ما اسم ونیزو زیاد شنیدیم احتمالاً به عنوان یه قدرت تجاری و دریایی، یا جنوا رو. اینا اگه دقت کنیم همه شمال ایتالیا هم هستن دیگه. حتی تو اون دوره‌ای که اینها ثروتمند هستن و قدرتمند هستن، ولی کنترل کل ایتالیا رو ندارن. اصلا مرکز ایتالیا در کنترل پاپه. پیپل استیت داریم اونجا، پادشاهش پاپه.
قرنها. جنوب هم فئودال، در کنترل مثلا حالا یا عرب هاست یا در کنترل امپراتوری بیزانس. تا همین امروز هم شما اگر برین ایتالیا یا با ایتالیایی صحبت کنین متوجه میشین که جنوب ایتالیا اصلا نگاه هم بهش فرق میکنه. قشنگ یک قدم که نه، چند قدم انگار از شمال عقب تره. پایین روم اصلا بعضیا میگن یک سرزمین دیگری از نظر توسعه. قرنها این چند پاره بودن ایتالیا ادامه داشت، مخصوصا این 2 پاره بودن و هنوزم اثراتش هست. ولی این چند تیکه بودن فقط مال شمال و جنوب نیست، داریم میگیم دولت شهرهای متفاوت بودن. عملا از سقوط امپراتوری روم در قرن 5 تا اتحاد دوباره ایتالیا، یک پارچه شدنشون در قرن 19 ما یک حکومت یک پارچه روی کل شبه جزیره نداریم. خیلی جالبه ها، یعنی 14 قرن ما هیچی نداریم. برای اینکه ببینیم چقدر طولانیه، شروع این دوره مال وقتیه که در ایران ما پادشاهی ساسانی داریم، پایانش وقتیه که قاجار داریم. یعنی ایتالیای یک پارچه فرو میپاشه زمان ساسانی، دوباره یک پارچه میشه زمان قاجار. یا اینطوری در نظر بگیرین وقتی فرو میپاشه اول تاریخ اسلامه، زمان پیغمبر اسلامه، وقتی که دوباره متحد میشه زمان ناصرالدین شاهه. درباره یه همچین بازه بزرگی داریم صحبت میکنیم. و اینطوری خلاصه میرسیم به قرن 19 که یه چیزی دوباره درست میشه به نام پادشاهی ایتالیا و خیلی سریع هم مدرن میشه و قدرتمند میشه و اصلا استعماری میشه، میره آفریقای کشورهایی رو میگیره، در حالی که جنوب ایتالیا همچنان توسعه یافته نیست دیگه. جنوب ایتالیا همچنان فقیره، ولی اینا میرن و شروع میکنن مستعمره گرفتن در آفریقا. یکی از عوامل مهم مهاجرت بزرگ، یکی از موجای مهاجرت بزرگ ایتالیا مخصوصا از جنوب به جاهای دیگه، مخصوصا از همه مهمتر شاید به آمریکا، همین بود. اون موقع رفتن اینا و آمریکا رو به یک معنایی ساختن دیگه، ولی به خاطر این بود که جنوب ایتالیا وضعش واقعا خوب نبود. و این ایتالیای جدیدی که داشت ساخته میشد در قرن 19، یک ویژگی خیلی مهمی که داشت و قرنها بود در ایتالیا دیده نشده بود، این بود که سکولار بود. نه تنها سکولار بود، حتی این مقدار در تقابل با واتیکان بود. یعنی تو این یک پارچه شدن یک سرکشی در برابر واتیکان، سرکشی در برابر فرهنگ مذهبی هم وجود داشت بعد از قرنها. پس ایتالیا در قرن 19 یک پارچه شد. داستانش شباهتایی هم به تاریخ آلمان داره. در اروپای بعد از ناپلئون قدرت‌های محلی به این فکر افتادن که این قدرتی رو که در سایه ناپلئون داشتن حالا برای خودشون حفظ کنن، نگه دارن. دیگه ناپلئونی هم نیست، خودشون برای خودشون قدرت رو نگه دارن. کار راحتی هم نبود. بالاخره خاندان هابسبورگ اتریش اونجا ادعا داشت، قدرت خیلی بزرگی بود در شمال ایتالیای امروز. بر خیلی از ایتالیایی زبان‌ها اینا حکومت می‌کردن، در حکومت اتریش بودن اینا. نماینده هابسبورگ در کنگره وین، کنگره‌ای که بعد از ناپلئون تشکیل شد که مرزهای اروپا رو بکشن، نماینده هابسبورگ گفت اصلا ایتالیا یعنی چی؟ ایتالیا یک اصطلاح جغرافیایی کشور نیست که ما نمیپذیریم همچین چیزی رو. هم اتریش مخالف بود، هم هولیسی مخالف بود. هولیسی یعنی واتیکان، یعنی همون حکومت آخونده کاتولیک، پاپای کاتولیک، هولیسی بهش میگن. هولیسی هم مخالف بود، میگفتن که نه، ما یعنی چی میتونیم اتحاد کنیم. بعضی از کشیشا بودن میگفتن که میتونه یک پارچه بشه ایتالیا، ولی شاه کل این قضیه باید پاپ باشه. بعضی ولی بودن میگفتن نه، جمهوری باید باشه. خلاصه ولی بین مردم و بین نخبگان این ایده ایتالیای یک پارچه، ایتالیای همه مردمان ایتالیایی زیر یک پرچم داشت جون میگرفت. احساسات ملی گرایی داشت توش تقویت میشد، از زمان ناپلئون شروع شده بود، داشت تقویت میشد تا کم کم دیگه رسیدیم به نیمه قرن 19 هم. ما البته میدونیم ایتالیایی در این تجربه اون موقع تنها نیستن دیگه. تجربه این تیکه تیکه شده هایی که مخصوصا از بعد از ناپلئون به فکر این افتادن که ما حالا جمع بشیم و ما که هم زبونیم، ما که این اشتراکات رو داریم، یک ملت بشیم. در آلمان همون دوره هم هست. آلمان هم داره پوست اندازی میکنه با احساسات ملی گرایانه همه آلمانی ها زیر یک پرچم و متحد. اصلا 1848 سالی که در اروپا سال انقلاب هاست، هم در ایتالیا هم در آلمان، حالا به جاهای دیگه هم بعداً میپردازیم. یک موضوع خیلی مهمم در این یک پارچه شدن و در این اتحاد، همین اتحاد جنوب و شمال بود. جنوب ایتالیا رهبرشون گاریبالدی بود، رهبر محبوب جنوب ایتالیا ایشون بود.
شمال هم پادشاه دیگری بود که قدرت گرفته بود، لومباردی و ونیز رو از اتریش هابسبورگ جدا کرده بود. ولی خب تفاوت داشتن. گفتیم جنوب و شمال ایتالیا با هم خیلی تفاوت داشتن. شمالی‌ها میگفتن که مردمان جنوب، یعنی جنوب ناپل، اینا تنبلن، کار نمیکنن. اصلا توسعه نیافته بودنش، عقب مونده بودنش از نظر اقتصادی به خاطر همینه، به خاطر اینکه کار نمیکنن. از اونور شبکه حمل و نقل در جنوب ضعیف بود، خاکش مشکل داشت، بیکاری بالا بود، جرم و جنایت بالا بود از همون قرن 19 و از قبل از قرن 19. و یه مدت اینا میگفتن نه مشکل به خاطر حاکمانشونه. بعد حاکمان شمال یه مدت میگفتن مشکل به خاطر حاکمای جنوبه، ما از شمال بریم اونجا رو اداره کنیم این درست میشه. این منجر شد به یه جنگ داخلی چند ساله، 10 ساله، و بعد دوباره همین کلی دیگر رو از اون منطقه مجبور به مهاجرت کرد، یا مهاجرت کردن به آمریکا یا به آمریکای جنوبی یا اصلا به شمال ایتالیا، به تورین و میلان و جنوا و جاهای صنعتی تر. ولی نهایتاً دیگه در 1861 اینا متحد شدن، جنوب و شمال و همه با هم متحد شدن و کل شبه جزیره آمد توی یک پادشاهی به نام پادشاهی ایتالیا. پادشاهی ایتالیا شکل گرفت و بود تا 1922 که موسولینی شد به خصوص پادشاهی ایتالیا. منتها موسولینی از حزب فاشیست بود. موسولینی فاشیست بود و فاشیستا در ایتالیا قدرت رو در دست گرفتن و بودن. موسولینی در قدرت بود تا پایان جنگ جهانی دوم که گرفتنش و در 1945 اعدام شد. موسولینی که اعدام شد، ما بعد از جنگ جمهوری ایتالیا رو داریم. پادشاهی چون با فاشیستا کنار آمده بود، پذیرفته بود، اونها رو از چشم مردم افتاد، یا حالا حداقل یکی از دلایلش این بود و ایتالیا شد جمهوری. اقبال مردم هم به جمهوری بالا بود و البته حواستون باشه کشور داغونیه دیگه، یعنی بعد از جنگ مثل آلمانه، مثل ژاپنه. ایتالیا هم یک دوره بازسازی داره بعد از جنگ و اتفاقا 2 دهه خیلی درخشان اقتصادی داره، دهه 50 و 60 میلادی، و بازسازی میشه. ایتالیا بازسازی میشه و تبدیل میشه واقعا به یک کشور جدیدی انگار. یک مشکلی هم البته تقریبا همیشه در دوران مدرن در سیاست ایتالیا بوده، مسئله مافیاست. اینم باید حتما یه جای دیگه بهش بپردازیم، چون نمیشه ایتالیا رو فهمید بدون اینکه یک مقدار سر در بیاریم که مافیا اصلا چیه، چطوری کار میکنه و برای چی هست. یه دورانی در دهه 90 دوران ترور و وحشت خیلی عجیبی هم داشتن. وارد تاریخ معاصرترش ما اینجا نمیشیم، یه جای دیگه بهش فکر میکنم بپردازیم. برای اینکه به اون کنجکاوی اولیه‌مون درباره ایتالیا جواب بدیم فکر میکنم همینقدر بسه. این یادمون بمونه که ایتالیا تقریبا همزمان با آلمان کشور شده در قرن 19. قبلش مثل آلمان ایتالیا هم مجموعه‌ای بوده از دولت شهرهای منطقه‌ای برای قرن‌های طولانی، از قرن 5 تا همین قرن 19. تا قرن 5 چه خبر بوده؟ امپراتوری روم بوده. 500 سال امپراتوری رومی که پدر و مادر فرهنگ غربیه به یک معنایی در ایتالیا بوده، پایتختش هم روم بوده، یک قدرت نظامی خیلی بزرگ، یک ابرقدرت فرهنگی. حالا ابرقدرت فرهنگی رو من از خودم میگم، منظورم اینه که یک موتورخانه تولید فکر و هنر که فرهنگ غرب رو واقعا قرنها تغذیه کرده. 500 سال امپراتوری روم بوده، از سال 0 میلادی تقریبا، از سال 1 میلادی تا 500 سال بعدش، و قبلش هم 500 سال جمهوری روم بوده، 500 سال قبل از میلاد تا میلاد مسیح. من همونطور که اول ویدیو گفتم درباره امپراتوری روم تقریبا هیچی نمیدونم. درباره تاریخ ایتالیا هم مثل همیشه این ویدیو نتیجه یک کنجکاوی اولیه است. امیدوارم شروع یک کنجکاوی دنباله دارم باشه، ولی این فعلا یک کنجکاوی خیلی ساده است. تلاشم کردم که چیز اشتباهی توش نباشه. شما اگر که بیشتر میدونین، متخصص هستین، مطالعه دارین، اشتباهی دیدین، حتما کامنت بذارید که من هم یاد بگیرم. خیلی هم ممنون که ویدیو رو دیدید. من علی بندری هستم و این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.